درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتین. به درخواست شما در خدمتتون هستیم با یکی دیگه از ویدیوهای بسیار ضروری در مورد نکات و مطالب مفیدی که باید حتما بدونید تا درآمد بیشتری داشته باشین. دوستان لطفاً اگه این مطالب رو مفید یافتین با دیگران هم به اشتراک بذارید. تو این کانال خبرهای مهم بازار، داده‌های آنچین و تحلیل ارزهای برتر بازار رو در سبک‌های مختلف براتون به اشتراک میذاریم. درود بر شما. کریس هستم با موضوعی که امروز میخوام صحبت کنم. موضوعیه که تا فومو نباشه، تا یه ضررده نباشن، تا اون ترس نباشه، هیچ وقت این بازار اون به قول گفتن اون لذت خاص خودشو نداره. اما خب چیزی که متاسفانه هست واقعا برای من تأسف داره، اون نبود آگاهی، اون نبود حرمت هاست، اون نبود احترام هاست که ما ضد هم هستیم و متاسفانه همیشه خودمون رو همیشه عالم همه چیز میدونیم و همیشه همدیگه رو قضاوت میکنیم. دوستی دیدیم آقا کامنت گذاشته بود که راجع به این که تحلیل اینه که ارز همش بیشتر ریزش میکنه. نه، اول اصلا که شما تحلیل درست نگیدید دوست من. این که آدمو قضاوت میکنید و اثر دلسوزی. فکر کردم این واقعا یک مشکل بزرگه. اون فومو، اون حرص و طمعی که تو تمام وجود ما هست یه مشکل بزرگیه که خب خیلی اصلا درست نمیشه، ولی حداقل میتونم شاید به تو و دیگری کمک کنم. اول از همه این که هیچ وقت تو بازار مالی هیچ ادعایی نداشتم، ولی امروز سند و مدرک آوردم که سابقه تحلیلی خودم رو نشونتون بدم. میخوام یک چیزی واقعیت اول نشون بدم. این صحبت من نیست، یه سری عکس میخوام اول نشون بدم. همونطور که زمان خرید وقتی است که خون در خیابان‌ها جاری است. این تو ریزش ها باید دنبال خرید باشید. عکس بعدی که میخوام اصلا نشونتون بدم یک عکس خیلی مهمتر اصلا هست. بیشتر مردم فقط به دنبال این هستن که دارایی‌هایی که در حال رشد را وارد سبد دارایی خودشون کنن. اما همونطور که وارن بافت میگوید در بازار سهام برای چیزی که همه افراد روی آن خوشبین هستند بهای زیادی میپردازند. این فومو دوست عزیزی میگه نه آقا الان میره بالا، چرا میگیم مثلا دنبال باید تو قیمت‌های پایین باشیم؟ ما نمیگیم تو قیمت پایین دنبالش باش. ما میگیم لول‌هایی رو مشخص کن در ناحیه ارزون فروشی که برات بصرفه. چرا؟ آره ممکنه اصلا به اون لول من نرسه، به اون قیمت من نرسه، بره بالا. چند درصد به سود بده؟ پرش میتونه 200-300% سود بده. ولی قربون شکلت از اون لول من اگر برسه، از لول من بخواد بره بالاتر، شاید بالای 700%، 800%، 1000% به سود میده. متوجهی؟ و طبق همین جمله‌ای که تو ریزش ها همه امثال افراد مثل گونده وارن بافت تو ریزش ها دنبال خرید هستن، تو هم باید اینجوری عمل کنی. اگه فومو برای داره که نه این بازار تموم شد، رو داستان همون بیت کوین 3000 تاییه. من نمیگم بیت کوین نمیرسه به 3000 تا، ممکنه برسه ممکنه نرسه. راجع به این نمیگم، مثال گذشته رو دارم میارم. خیلی دنبال بیت کوین 3000 تایی بودن که نرسید، خیلی دنبال بیت کوین 10000 تایی بودن که اونم نرسید. من توی این تحلیل ها که اون زمانی که حالا بماند از بیت کوین 3000 تاییش که مثلا برای کرونا بود، در واقع طبق تجربه برمیگردم زمان کرونا، دوستانی که ماینر داشتن اینا، ولی میگفت نه میره بالا. اون تجربه‌ای که داشت چیزی بود، تجربه قیمتی نداشت، ولی قشنگ میگفت میره بالا. گفتم چرا؟ خب طبق تجربه میره بالا. خیلی هم خوبه که اصلا ریزش کرد، فرصتی دوباره در اختیار مثلا با بازارهای مالی قرار داده که دوباره ورود کنه. و اصلش هم اینه، تو ریزش ها باید دنبال خرید بود. 2 سال گذشت و تو رمز ارزها باز مطالعه بیشتری کردم و دیدم اتریوم این که بعد از اون ریزش هایی که داشته روی 300-400 دلار بود و تازه فهمیدم اگر من اتریوم تو 80 دلار می‌خریدم چقدر سود خفنی می‌کردم. درسته؟ پس تو ریزش ها باید دنبال خرید باشیم. این ارز فلوکی، من عکسایی رو بردم از اینستاگرام خودم، در واقع میم کوین فلوکی بود که تو همین قیمت گفتم میاد پایین میره بود. ناحیه حالا دیسکانتی که ما در نظر داشتیم اینجا بود. تو همین میم کوین فلوکی چقدر به من فوش دادن، چقدر به من توهین کردن. ارز خطرناک، ریزش خطرناک معرفی میکنی، خجالت نمیکشی؟ و همینجاست میتونید ببینید، توی همینجا به این کندل ارده بلاک قرمز رنگ برخورد کرد و رفت بالا. چند درصد سود داد؟ کف قیمت. تا الانش نزدیک 3821%. چی رو میبینید؟ سود 200% و 20% و 50% به سود 3000%. من دوستی رو داشتم تو ریزش ها ارز بانکو حالا با تحقیق خاص خودش گرفت 15000% سود کرد. بعد که اخبارهای مثبت میاد
همیشه همینجوری بوده. به هر حال اون نهنگی که میخواد بفروشه، اون سرمایه گذار بزرگی که میخواد بفروشه، نمیتونه یهو بفروشه، باید خریدار باشه، باید خورد خورد بفروشه. اونجاست که بازار میره تو رنج. بحث شماتیک وایکوف رخ میده و این داستانا، بحث پرایس اکشنشو نمیکنم. اون موقع فومو خیلی ها رو برمیداره که بخرن تو سودها. یا کمی یاد الگوی مورد علاقه ایف میانته افتادم، الگوی کپس، و اونجاست که مثل اینجا میمونه. نگاه کنید، یا حالت مثلا یه الگوی پرچم میده، یا مثلا یه حالت مثل اینجا میره بالا، بعد بازم یه عده وارد میشن، همه رو به دام میندازه، بوم. اما یکی مثل من که همونطور که عکس نشون دادم، عکس این اینستا نشون بدم، تحلیل این اینستاگرام رو نشون دادم، گفتم من این عکس رو باید نشون بدم، باید بگم طرف آقا بر اساس سند و مدرک دارم صحبت میکنم. توی کف این میم کوین رو معرفی کردم و حالا با اساسای پرایس اکشن، ایچیموکو و تحلیل زمانی گفتم آقا از اینجا احتمال بالاتر رفتنش هست. هرچند که ما میگیم چون 100% نیست، ممکنه قیمت از اینجا بره بالا، ممکنه از اینجا بره بالا. برای دیدگاه خودم بود که در نظرش داشتم، ولی برای یک کسی میگیم خب حالا ممکن است اینجا بره بالا، اشکال یه خرید پلیت اینجا، یه خرید پلیت هم اینجا، هیچ مشکلی، تقسیم بندی کن، مدیر سرمایه کن. چیزی که من داشتم تجربه است. عکسای دیگه یه بنده خدایی راجع به فانتوم میگفت تو کف قیمتی در قیمت 22 سنت احتمال صعودش هست. خب از 22 سنت نرفت بالاتر، این احتمال، این تقاضا رو در نظر داشتیم که از اینجا احتمالش هست بره بالا، یا ممکنه تا اینجا بره بالا، که از اینجا اومد پایینتر و از پایینتر رفت بالا. تاکو برای دوستانی که تو این اینستاگراممون بودن، رفیقامون، دوستامون، گفتیم آقا این تحلیلش رو انجام بدیم، ولی باز فحش، باز توهین. چرا؟ چون اون تجربه‌ای که خب نداشته، نمیدونه آقا تو ریزش باید دنبال خرید باشه و در لول هایی باشه که حداقل ارزشش رو داشته باشه. وقتی صحبت از سبک میشه، سبک روی یک سبک شما داری، حالا آرتیم و آلفونسو کجا بودن بگن دمت گرم دمت گرم. خدا شاهده دیگه کنید، یه بنده خدایی اومد گفت این گلگوی خیلی شولدرز داده، باید بریزه مثل چی نابود بشه. اون موقعی بود که خبر فکر کنم هک برای داستان هک در واقع همین فانتوم بحث شبکه بود، چی بود اومده بود خبرش، و خبر منفی. ببین همینه، میخوان ارزتو مفت بخرن، خبر منفی میدن، میخوان گرون بهت بفروشن، هی خبر مثبت. یه نهنگ اومد اینقدر خرید، یه نهنگ اومد اینقدر خرید. تجربه به هر حال بهت ثابت میکنه. تو اینجا میان همچین خبرهای مثبت رو میذارن که فومو برات میداره. یکی باید ضرر کنه تا شما سود کنی. فرض مثال یه کسی توی قیمت مفت میفروشه با ضرر، و شما تو قیمت مفت ارزون میخری و سودش میبری. اون ضرر کرده بشه، شما سود کردی. کاری باش نداریم. میخوام بگم تو قیمت خیلی مناسب معرفی شد. یعنی این نیست که بگم خب من دیگه آقا چون تو نفع بهم توهین کردن ادامه ندم. نه، اون بحثش فرق داره. اون که پرقدرت‌تر، بیشتر از همه تحلیل خواهیم گذاشت. این شیبا بکنش برش فانتوم بود که نشونتون دادم. الگوی سی پی لیکویدیتی داد. گفتیم از اینجا میره بالا. ولی تو اینجا تو این اینستاگرام معرفی شد. دوستی داشتم گفت آقا من میخوام شیبا بخرم. گفتم ببین از این سطح فیلیپ زون، سطح رو بهش میگن حمایت مقاومتی که پرقدرت بریک کرده بره، یا نه ممکنه از اینجا بره. آقا شما خب چقدر؟ گفت $200. گفتم $50 تا اینجا، $50 تا اینجا، $100. اگر پایینتر رفت دوباره در تقاضاهای بعدی باز میانگین کم میکنه. اصلش میانگین کم کردنه. اینجا خرید، به اینجا که رسید خب من نمیخرم. گفتم همینه، واسه همون ترس و طمع هست، باید شهامتش رو داشته باشی. اصلش همینه. تو ریزش ها باید بخری. جملاتش هم گذاشتم، از وارن بافت گذاشتم، از همه چون گذاشتم. نخرید. الان خب رسیده به اون بالا و میگه گفتیم پایین بخرم، چرا نخریدم؟ کاش میخریدم، کاش گذشت. راجع به دوج کوین گفتم آقا این اصلا که تابلو داد میزنه، مشخص کردم رالی بیس، رالی سی پی لیکویدیتی، همینجا شما اوردرتو بزن. نوشتم در دوج کوین همین الگوی آر تی ام در هفتگی رخ داده. یه خرید پله‌ای بزن، مدیر سرمایه رو رعایت کن، با پول اضافه، پولی که اگر دستش داری فشار بر زندگیت نیا، قرض با پول وام و قرضی اینا واجی. راجع به بیت کوین هم میخوام اینو بگم. آقا بیت کوین همینجا دنبال 3000 تا بودن. آی خبر مثبت، دوباره اینجا خبر مثبت، تا اینکه اینجا ریخ. من فقط یه منبع فاندامنتال رو قبول دارم، اونم برای سیتی بانک. حالا قبلا خبرش به دست من رسید، دقیقاً تو اینجاها بود. سیتی بانک گفت که ریزش ها تموم شده. بماند که با تکنیکالی ترکیبش میکنم توی این ناحیه تقاضای در واقع سمت 14000 تا بود. و همینجا بود که در واقع ایلان ماسک و دیگری اومده بودن گفته بودن زمستان سختی در انتظار،
فلان این داستان، خبرهای منفی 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 منفی، تا اینکه دقیقاً توی همین کف قیمتی یه چاک بود لازم بود برای من، با یه چاک و یک تقاضا فهمیدم دیگه تایم فریم فراکتالی دیگه، برو تو دیلی اصلا چاک بگیر. مثلا آقا اینجا احتمال برگشتش هست، چرا؟ چون الگو آرتی هم داده، این یه سی پی و خیلی راحت اینجا هم بالا دوره یه سی پی اصلا تابلوه، احتمال برگشتش هست. اینجا میتونی یه خرید پله بزنی. حالا روند تا زمانی که نزولی قبول، من میام نزولی، ولی وقتی دارم تایید صعود میبینم، دارم توی یک تقاضاست، میام یه خرید پله تو بزن، تو یه قیمت ارزونه بماند. 3000 تایی ها میان دنبال اینن که مثلا میگن بابا تو دنبال چی هستی؟ تو دنبال صورت 200%ی؟ من میام پولش 200%، تو کامنت نوشته طرف 20%، خنده میگیره. اومدی چیکار کنی؟ اومدی ترید کنی؟ 95% تو تریدرها بازندن. ازشون بخوای یه لینک مای فیکس که 3 ساله بده نمیده. وارن بافتش هم تریدر نبوده، همشون کار سرمایه‌گذاری بودن. یکم منطقی باشید. ولی این سود 3766% کجاست که عکسش هم بهتون نشون دادم. این کوین فلوکی ممکنه فیل بشه. دیدگاه شخصی 100% نیست. مدیر سرمایه تو باید رعایت کنید. چرا واقعا آدم رو قضاوت میکنیم؟ حالا یه صحبت دیگه است، میدونم صحبت خیلی طولانی شد. بذار من یه چیز واقعیت رو با همین میخوام بگم. مثلا از بازار مالی به کنار، من یه دوستی داریم تو آمریکا میگفت که آقا چینیا خیلی اتحاد دارن، تمامشون اونور هموطنشون وقتی میاد دستشو میگیره، هواشو داره، کمکش میکنه که بیاد، ولی ما بده نیا. چرا تو رفتی؟ ببخشید شرمنده، من پولامو هزینه کردم دیگه روم نمیشه برگردم، وقتی زایه میشم واقعا نمیدونم شکست خورده میشم، میگم هزینه کردم فلان کردم، اوکی گرون، اوکی قبول. خب تو اشکالی نداره، مثل اون چینیه که دست هموطنشو میگیره کمکش میکنه، تو هم کمک هموطن کن. ولی میگفت چی بیشتر آقا از هموطن ضربه خوردیم، یا سر همه کلاه میذارن، یا زیراب همو میزنن، یا میبینه این داره پیشرفت میکنه یه لگد میزنه زیر نردبونش، آخ غلط کردی تو پیشرفت کنی، بیا پایین، چون من پیشرفت نکردم تو هم باید پیشرفت کنی. اگر واقعا میخواین پیشرفت کنید اول از خودمون شروع کنیم، بس همدیگه رو بگیریم. تو تلگرام یه اتفاق برام افتاده، تو اینستاگرام برام یه اتفاق افتاده، یه ریال پولم از کسی نگرفتم، تا $1 یه تتر از کسی نگرفتم، تا جایی که تونستم رایگان کمک کردم. من دارم با عنوان یه هموطن به تو کمک میکنم، تو هم خواستی میتونی من کمک کنی، نخواستم نکن، ولی لازم نیست تو این کنی، لازم نیست لگد بزنی. این صحبت من بود. خب راجع به بیشتر فومو و روانشناسی این بازاره. یه عده دنبال اینن که وقتی میبینن بازار یه سودی میکنه، اوکی اصلا فرض تو که ما غلط در بیاد سود کن، چقدر سود؟ 20% سود در نظر داشتی، اوکی نوش جونت. ولی من دارم پیچشمون رو میبینم، تو داری که تارمون رو نمیبینی. پیچشمون کجاست؟ سود بالای 1000% یا 2000% میبینم. عرض منو داشتم به عنوان یه میم کوین می‌دیدمش، خیلی جالب بود برا من. گفتم آقا من نهایتا یه خرید پلیمون برای این اساس میزنم، حالا روی بالای ابر کومو یا هر چیزی امکان هست تا این پایین ترم بیاد. $20 برام بسته، توی یه خرید پلی $20 اینجا، پایین‌تر اومد دوره $20 اینجا. خب یه میم کوینه، خب کاری نداریم. ولی اگر تا این نصف لیگ حرکتی که واسه تریدینگ اینجا بیاد 2500% به من سود میده قربون شکلت. حالا بعد که رفت بالا صداش در اومد، خبرهای فاندای مثبتش اومد، اینجا هست حتی تو بیای شروع می‌کنی به خریدن. یه بالایی هم میره 20-40% بهت میده، بعد اونجا الگوی کپس یا ایف می‌بینی رخ میده. اگر نه تا همینجا بیاد و تایید خروج بزنه، خب خروج میزنم دیگه، برای من مهم نیست که بخواد بالاتر بره یا بخواد ریزش کنه، تموم شد. اون سودمو گرفتم، ولی 2500% سود بوده. و مدیر سرمایه‌ام رعایت کردم، نه مثلا $25 خرید زدم، زیاد خرید نکردم، چون بلکه یه میم کوین ریسکش زیاده، ولی همون 2500% خیلیه. خب یادمه دوج کوین توی قیمت 20 سنت بود، 25 سنت بود، ما به یه بنده خدایی به خاطر همین فومویی که مثلا رخ داده بود، یه بنده خدایی معرفی کرده بودن تو 25 سنت دوج کوین خریده بود و خب دوج کوین تو 5 سنت ریخت و ناراحت بود، گفت 2 سال پول من تو ضرره. چند دلار مثلا خریده بود؟ $200. خب $200 واقعا واسه اون خیلی پول بود، واسه اون شاید پول زیادی نداشته. حالا کاری نداریم، گفتن آقا از 25 سنت میره بالا، دوج کوین تا 25 سنت مثلا اصلاح زده، الگوی پرچم داده، میره بالا و گفت آقا فلانی 2 سال پول من تو ضرره، بعد 2-3 سال دلار می‌خریدم، آقا من سودم حداقل سریعتر سود می‌کردم. گفتم خب ببین درسته حق داری، تو قیمت مناسبی نخریدی، درسته، اونم که اینو گفته اشتباه کرده، ولی بازم چیزی رو از دست ندادی. درسته فرض مثال میگیم حالا اگر $200 رو در واقع تو قیمت
25 سنت میخرید و 800 تا دونه دوج کوین داره. حالا بعد از 2 سال، بعد از 3 سال، اصلا 2.5 سال به $1 هم برسه، $800 باز تفاوتش بین اون $200 رو بکنیم واسه $600 سود کرده. کم چیزی نیست، خودش خوبه. ولی خب اگر مثلا میخواد دلار مثلا میخواست بخره، دلار تو 33,000 تومان بود میگفت بنده خدا، الان دلار 57,000 تومان. حالا قیمت دلار 57,000 تومانی براش حساب بکنید، از نهادم پولش مثلا شده بوده 11,400,000 تومان و اون $200 رو تو قیمت دلار مثلا 33,000 تومان حساب کنیم، پول 6,600,000 تومان بوده. 11,400,000 تومان در واقع من همون 6,600,000 تومان خیلی 4,800,000 تومان در واقع ایشون سود کرده بوده اگر دلار می‌خریده. خب گفتم آقا این سودش در مقابل اون مثلا اگه دوج کوین به $800 برسه خیلی فرقه. $800 زده 57,000 تومان دلار بشه خیلیه. خب نه، زمانش خیلی طول کشیده. حق داره، اونم حق خودشو داره. متوجه این چه میخوام بهتون بگم؟ خب برو دلار بخر. داره که ریسک پذیریش اصلا خیلی کمه، اصلا چون ریسکی نداره. برو دنبال سکه و این داستان ها، وگرنه ببخشید سود 20% و 50% همون هولوش مثلا اصلا سودی نیست. از دیدگاه من سودی نیست، چون الان فلوکه بهت نشون دادم 3000% تحلیلش رو تو اینستاگرام گذاشته بودم. ما دنبال این هستیم که از دیگران ایراد بگیریم و به دیگران توهین کنیم. این چه فرهنگ اشتباهیه. انسانیت باید باشه. در واقع منظور من اینه که آدم باید به کجا برسه که از اصلش و هویت خودش فرار کنه. حرف حقیقت تلخه. دنبال مثلا اینه که آقا یه تو تحلیلش غلط بشه، بهش دریوری بگیم، درون خنک شه. اینو گفتم آقا حداقل شاید این فرهنگ بخواد درست، شاید حرف من یه تأثیری گذاشت، شاید 2 نفر روشون تأثیر گذاشت و اون فرهنگ غلطی که داره توهین کردن میره جلو. مثلا تو بازار مالی که خیلی سنای پایینی میاد، من خودم موافق اینم که از سن پایین شروع بشه ولی از راه درست. دوستان عزیز، در جهت رشد کانال خودتون ممنون میشیم بابت لایک، سابسکرایب و کامنت های شما. لطفاً اسم ارزایی که تحلیل و خبری مهمش رو لازم دارید به انگلیسی تو قسمت کامنت با ما به اشتراک بذارید. یادم یه سال 94 بود وقتی وارد بازار مالی باینری شدم. البته یه حالت خیلی کازینویی داره بازار باینری و واقعا ریسکش زیاده. گفتم کاش از سن 15-16 سالگی شروع کردم، چون متوجه شدم همش تجربه است. تجربه رو چارت، تجربه رو خیلی چیزا هست، حالا روانشناسیه. و قبلش هم با خب رمز ارزها آشنایت داشتم. بحثای ماینر که خیلی اون موقع اصلا کسی نمی‌دونست ماینر چیه، بحثای ریگ بستن ها و این داستان ها کاری ندارم. و وقتی وارد شدم گفتم کاش زودتر وارد شدم، ولی از راه درست، از راه یه آدم با شخصیت، یا آدم جنتلمن. تو بازار مالی اگر شخصیت نداشته باشی هیچ فایده‌ای نداره. تو این بازار مالی خب شخصیت رو عوض میکنه، باعث میشه خودتو بشناسی. به قول استادم سلمان انفرادی، استاد همه تریدرهای RTM، حتی خیلی قشنگی میزنه، میگه از اون RTM میرسه به فلسفه، از اون فلسفه میرسه به اینکه خودتو بشناسی چجور آدمی هستی و باعث شد یه جایی تغییر کنی. خیلی فرق داره. میگم واقعا من فقط شاید بگم خیلی تاثیر گذاشت تو زندگی من، خیلی تاثیر گذاشت. شاید یه سری خیلی تو پیج یوتیوب ضدش حرف بزنن، فلان کنن، من کاری ندارم. حرفش حق بود، حرفی بود که باید رو من تاثیر میذاشت و گذاشت. شرافت اون رو میخوایم نشون بدیم، مشکلی نیست. این صحبت رو دلسوزانه زدم که شاید این زنجیره فرهنگ غلط رو درست کرده باشم، که پاره بشه این زنجیره فرهنگ غلط و به اون گذشته خودمون فکر کنیم که کی بودیم، از کجا اومدیم و اهدافمون چیه. بدرود دوستان عزیز. تو 2 ویدیویی که رو صفحه بهشون اشاره شده تحلیل ارزهای برتر با سبک‌های مختلف و تحلیل خبرهای مهم بازار رو براتون به اشتراک گذاشتیم. خب به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. امیدوارم مطالب براتون مفید واقع شده باشه. بدرود.